سلام و خسته نباشید خدمت همه دوستای عزیز و دوستایی که ما را لایک کردن، سابسکرایب کردن و همچنان همراه ما هستند. رسیدیم در این قسمت به چهارمین درس از درس‌های پروگرام قدرتمند اتوکد که انشاءالله تا این قسمت فهمیده شده باشه. ما و شما امروز میایم بالای ریبون که چه تنظیماتی رو میتونیم از بالای ریبون بالای اتوکد خود اعمال بکنیم. اگر شما ببینید در قسمت تایتل ریبون یک ترک داریم در این قسمت که عبارت از مینیمایز تو پنل بتن است. بالای ترک کلیک بکنید ببینید 3 تا آپشن بر شما باز میشه. اولش از مینیمایز تو تابز، مینیمایز تو پنل تایتل، مینیمایز تو پنل بتنز و همچنان سایکل تو آل است. مینیمایز اینوی تبایتان میخواین که مکزیمم شود، ببخشید مینیمم شود یا کوچک شود، بالا از کلیک بکنید. چهره اتوکد برای شما به این شکل چی میکنه؟ تغییر میکنه. یعنی اگه کدام پروژه کلان رو میخواین شما اعمال بکنین یا سرش کار بکنین، فضا براتون خرد است، میتونین که یا رو مینیمایزش بکنین. دوباره بیاین مینیمایز پنل تایتل. مینیمایز پنل تایتل کلیک بکنین، همه پنل ها به طرف پایین تر از ریبون براتون استارت، دراپینگ و هاوس پلان و بعضی چیزهای دیگه براتون ظاهر میشه. اگر سومیشه بگیرین و مینیمایز تو پنل بتنز، بالا از این وقتی کلیک میکنید ببینید که بر علاوه تاب اما لوگو یا همون شکلش بر شما ظاهر میشه. هر بتن که بالایش برین میگه، خودش میگه که این قدر ابزارا داخل از این موجود است که میتونید استفاده بکنید. دراف این چیز هست، مثلا لاین، پولی لاین، سرکل، آرک، مودیفای چه چیزها که داره با این شکل میتونیم که هم استفاده بکنیم. بالا از کلیک میکنیم آخرش از سایکل ترو آر، این رو من کلیک میکنم اما هیچ تغییرات بالای تنظیمات من اعمال نمیشه. چرا نمیشه؟ به خاطر این میگه که اینمی 3 تا بتنی که به طرف بالا داشتیم اینمی ها رو برای من دوران بدیم. پس چطور دوران بدیم؟ وقتی من بیایم در این قسمت دبل کلیک میکنم، بیاین در این قسمت ماوس خود بانم دبل کلیک بکنیم ببینید که اونمو تغییرات براتون چی میشه؟ دوران میکنه. ببینید که دوران میکنه. دبل کلیک میکنم چی بشه؟ دوران میکنه که در حالت اولیش باز ما میتونیم که اتوکد خود داشته باشیم. یا بالای خود اینمی ترک کلیک بکنین. درست است؟ با هر بار کلیک کردن شما میتونین که اونمو 3 تا حالت که عبارت از مینیمم ها بود میتونین که مشاهده بکنین. خب در این قسمت میپردازیم بالای خود تایتل ریبون که ما دیگه چی کارو کرده میتونیم از بالای تایتل ریبون. بیاین در قسمت رایت کلیک بکنید. در این قسمت ماوس خود من رایت کلیک بکنید. رایت کلیک میکنید ببینید که چندین چیزا موجود است. یکی شو روتیت تول پالت گروپ است که تول پالت گروپ بعداً سرش گرد میزنیم، فعلا غیر فعال است. تول پالت همه شو ریلیتد تول پالت گروپ چی است؟ تول پالت انجینیر صاحب عزیز از کنترل تان از کیبوردتان کنترل 3 را فشار بدین، چیزی که باز میشه اینمی تول پالت است. در این قسمت ببینید نوشته تول پالت. درست است؟ تول پالت. تول پالت یک آپشن است که خیلی از مدل های ترد مکس که قبلا ساخته شده ما شما میتونید استفاده بکنید. بالای مدل ببینید که این چیزا موجود است که ما شما میتونید استفاده بکنید. دیسپرال است و همچنان بعض چیزای دیگه هلکس هست که میشه استفاده بکنید. و همچنان در این قسمت بین بالای کنتراست کلیک بکنید ببینید که پرپندیکولار است، یعنی عمود هست، موازی هست، تانجان یا که مماس است، هورایزونتال افقی است، عمودی است و همچنان کالندر است دیگه. این چیزایی که ما شما میتونیم در هندسه از استفاده بکنیم. یا بالای انوتیشن کلیک بکنید، چیزایی هست که ما شما میتونیم که بعداً در پروژه مورد مطالعه قرار میدیم که این دروازه ها هست. وقتی استفاده میکنید بالا از بین این تو کش کرده بین بالای صفحه دسکتاپ رو چی کنید؟ بانید. شما ببینید که این یک دروازه هست، یک کلکین هست که میتونید استفاده بکنید یا یعنی موتر استفاده میکنید. ببین کش کرده برین دم درابینگ تان چه کنید؟ بانین میشه که استفاده بکنید. دیگه
برنامه های زیاد داره. بالای سیول بین کلیک بکنین، اینجا مثلا اینجا ایر استفاده میکنین، یک علامه ترافیک که براتون کار میشه که استفاده بکنین. و البته میشه که رنگایش تغییر بدین، میشه که زاویهش تغییر بدین، کدام تغییرات دیگه بالا از میشه که اعمال بکنین. البته از این قسمت که ما شما میتونیم هایدش کلان بگیریم، 10 هست ما مثلا میگیریم 20، درست است 20. روتیشنش ببینیم که هایت کلان میشه، خود تکس ما کلان میشه. روتیشنش مثلا میگیم 30 درجه روتیشن هم داشته باشه، ببین که دوران هم میکنه دیگه. ویت فاکتور ارزش 75 است، ما میگیم 2 واحد باشه، ببینیم که ارزش کلان میشه. انگلش ابلیکو انگلش مثلا ما میگیم که 30 درجه باشه، ببین که ابلیکو انگلش برای ما چی میشه 30 درجه، مطابق مایل ما چی میشه تغییرات برش اعمال میشه. دیگه بعضی چیزای دیگه شد، مثلا نوعیت خطش میتونه تغییرات بدیم، کلرش رنگش میتونیم تغییرات بیاریم، مثلا میگیم سرخ باشه، یلو باشه، یا که لاین ویت ضخامت خطش میتونیم برش ضخامت بدیم. تنظیمات ما خلاص شد، برش میگیم که اوکی. خب دیگه تول پلت معرفی تول پلت بود اینجا صدا، امیدوار هستم که فهمیده باشین. رایت کلیک میکنیم، اینمی تول پلت بود که اونجا از کیبورد کنترل سی فشار بدین تول پلت براتون باز میشه. یا اینمی تول پلت گروپ است که برای پلت سیول پانچون چیزایی که دوشن ما شما پیشتر اور مطالعه قرار دادیم. رایت کلیک میکنیم اینجا صاحب، پایینتر از اون نوشته است شو تابز. شو تابز ببینیم که چندین نوع تاب دارند اینجا. یکی هوم است، انزرت است، انوتیت است، پارامتریک است و همچنان 3D تولز است و تا آخر که عبارت از BIM 360 است. ببینیم تمام چیزایی که در اینجا ردیف است. شما از اینمی طرف بیاین در اینمیش دیده میتونید. هوم انزرت انوتیت تا آخرین بیم 360، هوم انزرت انوتیت تا 360. هر کدام یا که کلیک شده ببینید که تیک مارک خورده، یعنی به این معنی است که اینمی در پنل تایتل ریبون برای من نشان میده. اولین آپشن ما یا اولین تب ما در اینجا ابراز هوم می باشه. اگر شما هوم از کلیک پاس کنید ببینید که هوم از اینجا از بین رفت، در جای از انزرت آمده، درست است انزرت آمده. یا میخوایم که انزرت هم از بین بره، انزرت هم کلیک پاس کنید که انزرت چی میشه از بین میره. یا کل از این میخواستیم که از بین بره، کلش از بین میره. وقتی خواستیم دوباره که یا پس براتون نمایش داده شد، مین کلیک میکنید و مین رایت کلیک، مین شو تابز از هوم هم میگیم کلیک کنید. خب اگر یگان وقت یگان تا از اینمی تبای شما از اینمیش گم شده بود، فهمیدیم که چه قسم ما پیدا کرده دوباره مورد استفاده قرار بدیم. 3D تولز ببین ما کلیک میکنم در این قسمت برای ما چی میشه، این قسمت برای ما چی میشه نمایش داده میشه. اگر ما بیایم میره هاید بکنیم ازش 3D تولز میگیم نباشه برای ما، اینجا کلیک پاس میکنیم ببینید که پس برای میره. پایینتر از اینجا سبا داریم شو پنلز این طرف پایین ببینید که دراو است، مودیفای است، انوتیشن است، لیر است، بلاک که یا پنل است. یگان وقت که نمی دراو از پیش شما گم میشه، مودیفای از پیش شما گم میشه، انوتیشن از پیش شما گم میشه که از قسمت شو پنل رو پیدا بکنید. دراو هم میخوایم گم بکنم، تکش پاس بکنید خود هایت میکنه، ببینید خود هایت کرد. یا من در قسمت مودیفای هایت میکنم، ببینید که مودیفای خود هایت کرد، انوتیشن است. یگان دفعه که گم شده بود شما میتونید از قسمت دوباره آورده مورد استفاده قرار بدید. ببینید که دراو پاس آمد و همچنان مودیفای هم ببینید که این قسمت پاس میده که کل کار ما تقریبا از دراو و مودیفای میشه که اجرا بکنیم. حالا یک پروژه که ما شما در ویدیوهای بعدی انشاءالله مفصل سرش صحبت خواهد کردیم. این قسمت شو پنل تایتلز، این پنل تایتل اگر رو میبینین دراو از پیشش یک ترک داره، مودیفای از پیشش یک ترک داره، انوتیشن از پیشش یک ترک داره. یعنی تیک رو پاس میکنم ببینیم که همون ترکایش میمانه، همون نامایش چی میشه از بین میره. وقتی من ماوس خود بالا از میبرم کلیک نمیکنم، خودش میگه که این مودیفای است،
سرازی میبرم ببین خودش میگه دراگ است، سرازی میبرم ببین خودش میگه انوتیشن است. پس من میره کلیک میکنم که همون نامش ظاهر شد. ببین دراگ، مودیفای، انوتیشن، لایرز و بعضی آپشن های دیگه که شما فهمیدید انشالله. خب تا ویدیوی بعدی انشالله لایک و سابسکرایب از یادتان نره تا بهتر دقیقتر بتانیم که با همدیگه همکار خوب باشیم. تا ویدیوی بعدی خدا نگهدارتان.